چون هرچی میخوام بگم من به توضیح المسائل اشاره کوچیک میکنم. یک کتابی است که اینا که میگم اولا من امشب به هیچ وجه جوک نمیگم، یعنی چیزایی میگم که جدیه. تو کتاب نوشتن مردم میخرن و میخونن و میخندن. شما نخوندین نخندیدین، من براتون میگم چی توش نوشته و اینا که میگم مو به مو واقعیت‌های این کتاب هستش. در این کتاب نوشته که بر تمام مسلمانان، البته وقتی میگم مسلمان یعنی همتون دیگه، بهایی و آسوری و ارمنی، یعنی هر کی دم تیغ من میاد، بر تمام این مسلمانان یعنی همه واجب است که پزشک هم هستن دیگه. نوشته که بعد از خوردن غذا رو به قبله خوابیده، این انگشت خود را در خرخره نموده، عین جملات آرقی جانانه زند تا غذا هضم گردد. حالا اصلا خنده این گریه داره اینجاش. حالا این تیکه رو تفسیر کنم. من مثلا بیام لندن تو این بدبختی پاس پناهندگی نمیدونم اینور اونور، بعد برم پمپ بنزین کار بگیرم، بعد یه بیگ مک بخورم وسط کنزینگتون های استریت، بخوام کف خیابون انگشتم بکنم تو گلوم آرق بزنم جانانه که غذام هضم. اون چیزی که ما بدبختا این روزا میخوریم مثلا خود به خود حذف شده، قبلا ما داریم حذف شده مارگارت تاچر رو میخوریم، هم تو ایران هم اینجا بماند، اما بله هضم بشود. حالا قسمت دومش، حالا داستانیست، نوشته که بر هر مسلمانی واجب است بعد از غذای حاجت، اصلا بیگ مک خوردن غذای حاجت نداره، کی اصلا کنه، بعد از غذای حاجت این انگشت مسلمونا اون بالا بگم این مال گلوتونه ها، عوضی نکنین ستون دین خراب میشه رو سرتون. این انگشتو در روز چندین بار به خود نموده تا تطهیر کامل شود. حالا گوش کنید، اولا که چرا این انگشت کوچولو مال گلو، این انگشت کلوف مال اونجای آدم، ما این نفهمیدیم. یک، خدا پدر مادرشون بمرزه، تو این کتابا اینا غیر از معده و پایین‌تنه چیز دیگه نیست، دستورات دینی آسمانی همش اینجا و اونجا. حالا بماند. بعد 12 جا در اسلام برای عشقبازی حرامه. یک، زیر درخت میوه قشنگترین جاست برای عشقبازی. پرسیدم به یک کسی، گفتم که آقا جان چرا حرام زیر درخت میوه، چرا حرامه؟ گفتش که ممکنه سیب بیفته اونجا امام بشکنه مثلا. نه یه بار درست شده باشه سیبه بیفته بشکنه. 42 جا برای عشقبازی حلال است در کتاب نوشته. یک، پشت کهان شتر. واقعا ما که رو زمین صاف راه میریم نمیتونیم کاری بکنیم، بریم پشت کهان شتر عشقبازی بکنیم. نوشته نعوذ بالله، نه نوشته که این کارا رو نکنین، نوشته نعوذ بالله اگر کسی خواست با شتر عشق بازی بکنه، عشق بازی، لب شتر بگیرم بگم عزیزم عشق بازی کند، 4 چیز باید حلال باشه. یک، میخی که شتر را با آن زمین میخوب میکنن. 2، طناب گردن شتر به میخ. 3، حالا از میخ شروع میشه، پایین ترین شتر از میخ شروع میشه. 3، نردبونی که میزنی از شتر بریم بالا. 4، 4 طبقه از این امر مستثنا هستن: چیسبس ها، دیوانه ها، شعرا و آدمی که باعث خنده مردم میشه. الحمدلله من مستثنا هستم از عشقبازی با شتر. حالا که نمیشه با شتر، کسی اینجا از خیالی داره آخه من نمیفهمم این کتاب دینیه، خب چرا توش نمی‌نویسن با دختر همسایتون عروسی کنین خیال خودتون راحت کنیم؟ شتر، میخ، طویله، سوزن، لخ، نردبون بخرم که بغل شتر بخوابم. تازه نوشته که اگر نعوذ بالله شخصی خاص، یعنی خودشون چون میکنن، آدم کارایی رو که میکنه می‌نویسه. چرا من نمیگم که عشقبازی با خر چیه؟ بلکه نمیدونم چیه. نعوذ بالله اگر شخص مسلمانی خاص با الاغ عشقبازی بکند، لازم است که روز بعد الاغ را به 40 کیلومتری برده بفروشد. مثلا من توی لندن با یه الاغ عشقبازی کنم، الاغ سوار اتوبوس 2 طبقه کنم برم 40 کیلومتری کجا برم؟ آب کر آبی است 3 وجب در 3 وجب در 3 وجب. حالا مثلا زیر شیر آب دستم بشورم چه ایراد داره؟ نه، آب کر 3 وجبی، تو انگلیس آب 3 وجبی، هیچ چیشی 3 وجبی است که آب 3 وجبی باشه. حالا بعد نوشته که بر مسلمان واجب است اول یک مشت از آن آب ببوید. میگم به روح خواهرم عین این کتابه، ببینید چه بر سرتون اومده، شما هنوز نمیدونید. بر مسلمان واجب است یک مشت از آن آب ببوید، اگر بوی ادرار نداد یک قلوب از آن آب میل بفرمایید. مثل ما یه شاش خوردیم مثلا میدونیم مزه ادرار چه. اگر مزه ادرار نداد، من چه میدونم مزه ادرار چه جوریه؟ میخوام بگم شما که امام هستین بخوریم به ما بگی که مزه ادرار میاد. نه چرا من باید چاش بخورم که مسلمان باشم؟ چرا؟
اگر مزه ادرار نداد، بعد اون آب کور، من میتونم برم باش نماز بخونم. بنده بو کردم بوی مثلا کریستیان دیور داد، خوردم مزه شاش داد، خب چیکار کنم؟ شاش بخورم که مسلمان؟ چرا؟ آخه این چه دینی که همش با پایین دهن و معده کار داره، همش شاش و نمیدونم سوراخ فلان و سوراخ فلان، یک کلمه از مغز توش نیست. حالا گفتن که زمان پادشاه یادم زلزله اومد در طبس، تمام اهالی 90% مردم مردن. حالا زمان اینا کتابو اگر زلزله حادث شد، یعنی چیز مهمی هم نیست، همچین زلزله حادث شد مثلا ممکنه فقط 1 میلیون بمیرن، مهم نیست. اگر زلزله حادث شد، شخصی در طبقه دوم خوابیده بود، مثلا شخص 70 ساله، عمه آن شخص در طبقه اول خوابیده بود. عمه شخص 70 ساله چند سال است؟ 110 ساله. حالا زمان شاه زلزله اومد، مردم دنبال کفش و کلاه و شلوارشون بودن، تنشون هم بودن برن تو خیابون. حالا زمان اینا، اگر بر اثر تکانهای ناشی از زلزله آن شخص به روی عمه خود افتاد، طفلی که از این جریان حادث میشود حلال زاده است. کی تو زلزله رو عمش میفته بچه دار میشه. آخه این چه دینیه که آدم بغل عمش میخوابه؟ مگه میشه؟ حالا کی تو زلزله اون حالت تحریک جنسی رو داره که صاف بیفته رو عمش بچه‌م درست بکنه؟ چی اینا؟ گفتن که دادستان کل انقلاب گفته اگه از این مردی که از این حرفا بزنه میکشیمش. گفتم دادستان کل انقلاب خودش در اثر تکانهای ناشی از زلزله به دنیا آمده که شخصی به روی عمش افتاده، دادستان کل انقلاب به دنیا آمده. این حرفا چیه؟ مگه میشه خونه داره رو سرم خراب میشه من بیفتم رو عمم بگم آخ جون قربونت برم عمه؟ این داستان زندگی ماست. خیلی خوب میرقصم عزیزم. ببین من برای ملتم میرقصم. آره عزیزم، برای که به جان برای ملتم به جاشم وای میستم، سینه‌مو سپر میکنم. شما تو لوژاتون میشینین قربان. نوشته که گوش کنین، نوشته که خداوند تبارک و تعالی 12 نوع از حیوانات رو که اول انسان بودن به خاطر فساد اخلاق، فساد تبدیل به حیوان کرده. نوشته که یک خرگوش زنی بوده است که پنهان از انظار یعنی یواشکی زنا میکرده، یعنی یواشکی خیانت میکرد به شوهرش. بابا گوش کنی چی نوشته؟ نوشته که قضای حاجت در زمین غصبی جایز نیست. یعنی اگه شما واقعا وسط خیابون رفتین قضای حاجت، حالا اسمش اون قضای ناراحت معدتون بودین، باید اول قواله خونه یارو رو ببینیم بعد برین توشون کارو بکنی. در کوچه بنبست جایز نیست، سر چهارراه کنزینگتون جایزه. این کتاب اخلاقی است که به دست بچه 7 ساله ایرانی دادن، بهش میگن اینو بخون و طبق این رفتار بکن. البته جواب خمینی اینه که هر مولوی گفته هر چه میگویم به قدر فهم توست، مردم من در حسرت فهم درست. این جواب این آخوند است. اما از زبان حافظ این چیزا که میگم میخندین، جوک نیست، کتاب دینی ملت ایرانه، جوک نیست، گریه داره، ولی خب ما میخندیم. اما حافظ یک شعر داره که جواب اینا رو در چندین 100 سال قبل داده. حافظ میگوید نفس باد صبا، این جواب مردم ایران هست به خمینی، نفس باد صبا مشک فشان خواهد شد، عالم پیر دگر باره جوان خواهد شد، ارغوان جام عقیقی به سمن خواهد داد، چشم نرگس به شقایق نگران خواهد شد. این تطاول یعنی درد رنج، این تطاول که کشید از غم هجران بلبل، تا سراپرده گل نعره زنان خواهد شد. این جواب حافظ، جواب فرهنگ ایرانه و جواب مردم ایران مثل شما که با برگزاری سنت های ملیشون و بدون تشویش از این روزینامه ها و اعلامیه ها و غیر و ذالک ملیتمون رو برای ما چی مونده؟ ما چجور میتونیم ایران رو حفظ بکنیم وقتی دستمون بهش نمیرسه؟ وقتی دست وزارت خارجه انگلستان پشت خمینیه، من چطور میتونم دست اونها رو از پشت خمینی بردارم؟ فقط با زنده نگاه داشتن سنت های ملیمون یک روزی ملت ما آزاد میشه و این روز زیاد دور نیست. انگلیس ها هم نمیتونن زیاد خمینی ها رو نگه بدارن. فرهنگ همیشه غالب میشه بر زور و ستم و قلدری. فرهنگ ایران هزاران سال غالب شده، بر چنگیز مغول غالب شده. اینها کی هستن که فرهنگ ایران بر اینها غالب نشه؟ بعضیا هنوز نشستن میگن که
ایشالله امریکایی‌ها چراغ سبز میدن، ما هم میریم ایران. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن، ما رو بیرون کردن از کشورمون. ما هنوز نمیخوایم واقعیت‌ها رو قبول بکنیم. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن که روح الله خمینی بر جان و مال و ناموس من و شما غالب بشه. انگلیس‌ها هم به اونها کمک کردن. طراحشون همینا بودن تو همین لندن. ولی فرهنگ، حافظ، سعدی، مولوی یک روزی باعث میشند، این فرهنگ باعث میشه که خمینی ساقط بشه و فرهنگ بر ایران غالب بشه، مثل هزاران بار که این مسئله در تاریخ ما پیش آمده. از زبان مولوی یه چیز دیگه به شما میگم. مولوی میگوید نگفتمت مرا آنجا که آشنات منم، در این سرای فنا چشمه حیات منم، وگر به قهر روی 100,000 بار ز من، به عاقبت به من آیی که انتهات منم. انتهای ما ایران، پرچم شیر و خورشید، فرهنگ و ملت ایرانه.